به نام خداوند یکتا. علیرضا شعبان علی هستم با قسمتی دیگر از موج فرهنگ، استودیو صداهای همراه. فریدون و پسرانش، قسمت دوم. همانطور که در قسمت قبل شنیدید، ایرج برای دلجویی و آشتی نزد برادرانش یعنی سلم و تور رفت. اما برادرانش که قدرت طلب و کینه‌جو بودند و فقط پادشاهی ایران را می‌خواستند، نقشه کشیدند که برادرشان را به قتل برسانند. و اینک ادامه داستان. دو برادر مکار برای اجرای نقشه شوم و پلید خود راهی سراپرده ایرج شدند. وقتی که وارد سراپرده وی شدند، شروع کردند به بهانه‌جویی و حرف‌های تکراری و ایراد گرفتن از وی. بیچاره ایرج که خبر از نقشه برادرانش نداشت، دوباره حرف‌های قبل را تکرار کرد، اما فایده ای نبخشید. سلم مکار رو به تور کرد و گفت: ای برادر، به حرف‌های مکارانی او گوش نده. او می‌خواهد با چنین سخنانی ما را فریب دهد. تور که تحت تأثیر حرف‌های سلم قرار گرفته بود و رفتار سلم او را هر لحظه خشمگین‌تر می‌کرد، بسیار عصبانی شده کرسی زرین را برداشت و به سوی ایرج پرتاب کرد. بلافاصله خنجرش را از غلاف درآورد و به پهلوی ایرج فرو کرد. ایرج از شدت درد بر خود پیچید و خون تمام وجودش را فرا گرفت و در دم جان داد. در سوی دیگر فریدون منتظر ایرج بود. از این رو به بیرون شهر آمد و به بیابان چشم دوخت. بعد از مدتی سواری را دید در حالی که تابوتی در کنار سوار بسته شده بود. سوار وقتی که به نزدیک فریدون رسید، فریدون از او سراغ ایرج را گرفت. سوار تابوت را نشان داد. فریدون از غم و اندوه به روی خاک افتاد، شیون و زاری کرده و جامه‌اش را درید، چون بهترین فرزندش را از دست داده بود. وقتی که خبر مرگ ایرج در ایران پخش شد، تمام مردم از پیر و جوان، زن و مرد گرده هم آمدند و جامه سیاه برتن کردند. خاک بر سرشان ریختند و همه آن دو برادر را نفرین کردند که چنین بی‌رحمانه برادرشان را کشته بودند. اما بشنویم از همسر ایرج. او ماهافرید نام داشت و باردار بود. وقتی که وضع هم کرد، دختری به دنیا آورد که آن دختر وقتی بزرگ شد و به سن بلوغ رسید، به همسری پشنگ پهلوان درآمد و ثمره ازدواج این دو نفر دو پسر بود که نام یکی از آنان را منوچهر گذاشتند. منوچهر در نزد پدر بزرگش فریدون بسیار قوی و نیرومند شد و تمام رموز تیراندازی و اسب سواری را فرا گرفت. فریدون هم که تا آن زمان دست روی دست گذاشته بود و منتظر فرصتی بود برای انتقام ایرج، از وجود منوچهر بسیار خوشحال بود و منوچهر را تنها کسی می دانست که می تواند انتقام پسرش ایرج را بگیرد. از طرفی دیگر در سرزمین های روم و چین و ترک خبر به تور و سلم رسید که پهلوانی به نام منوچهر که نوه ایرج است شهرت پیدا کرده و آوازش تمام ایران را پر کرده است. سلم و تور مضطرب و نگران شدند و گفتند که منوچهر انتقام ایرج را از آن دو خواهد گرفت. پس به فکر فرو رفتند و فکر چاره کردند. آنگاه به این نتیجه رسیدند که پیکی را به نزد فریدون بفرستند تا وی از طرف آنان عذرخواهی و پوزش بطلبد. همچنین در خزانه خیش را باز کرده مقدار زیادی زر و طلا و کیسه های اشرفی و مقدار زیادی مشک و عبیر و پارچه های رنگارنگ و حریر و خز را همه بر پشت فیلان بستند و برای فریدون به همراه پیک فرستادند. پیک وقتی که به همراه هدایا به نزد فریدون رسید، بعد از عرض ادب به فریدون گفت: ای پادشاه ایران، همیشه جاوید باد زندگیتان و همیشه سرتان سرسبز و خرم، تنتان بزرگوار و ارجمند باد. بدانید که آن دو برادر
از شدت شرم و حیا چشمانشان پر از اشک و دلشان پر از غم و اندوه شده و بسیار شرمنده هستند و پشیمان شدند. همیشه داغ برادرشان بر پیشانیشان هست و هیچگاه فراموش نمی کنند. و چه خوب و نیکو گفتند خردمندان که هر کس بدی کند سرانجام بدی می بیند. ما دلمان پر از درد گشت و گول اهریمن پرید را خوردیم که دست به چنین کاری زدیم و همچنین از شما که بزرگوار و بخشنده هستید انتظار بخشش و عفو داریم. و اگرچه گناه ما خیلی بزرگ و غیر قابل بخشش است، اما بیا و منوچهر را به نزد ما بفرست تا مانند برده و بنده‌ای در روی پایش بیفتیم و تلافی و جبران کار گذشته را بکنیم و به او تاج و گنج بدهیم. فریدون وقتی که پیغام آن دو را شنید، در جوابشان به پیک گفت: چگونه میتوان خورشید را مخفی و پنهان کرد؟ من از نهان این دو اهریمن پلید آگاهی دارم و برایم از خورشید آشکارتر است. برو به آن دو بی‌شرم بگو که این سخنان فریبنده شما برای من ارزشی ندارد. اگر شما منوچهر را دوست دارید و خواهان او هستید، بگویید اکنون پدر بزرگش ایرج کجاست؟ مگر شما نبودید که سر او را در تابوت گذاشته و برای من فرستادید؟ و اکنون میخواهید بلایی که بر سر ایرج درآوردید بر سر منوچهر نیز درآورید؟ بدانید که منوچهر به نزد شما نمی آید مگر به قصد انتقام از خون ایرج و با گرزی گران و جامه رزم و با سپاهی که فرمانده آن چون قارن و پهلوانانی چون شاپور شمشیرزن به همراه دارد. پیک وقتی که سخنان او را شنید از فریدون خداحافظی کرد و به راه افتاد. وقتی به نزد برادران رسید و پیغام فریدون را بازگو کرد، رنگ از رخساری آن دو پرید. در حالی که می لرزیدند به فکر چاره افتادند. آنگاه تور به سلم گفت: ای برادر، باید خوشی و شادی و آرامش را فراموش کنی که بخت برگشته و روزگار به کام ما نیست و نباید از آن نر شیر غافل شد که اگر تیز دندان شود کار ما تمام است. نباید از ذکاوت و هوش فریدون نیز غافل بود که منوچهر را درس می دهد. ما اکنون باید خود را بسیج و آماده کنیم تا منوچهر پیش دستی نکرده و بر ما نتاخته ما حمله کنیم. پس دو برادر تصمیم گرفتند تا لشکری فراهم کنند. سلم به روم و خاور رفت و تور هم در ترکستان باقی ماند و هر دو بلا فاصله سپاهی منظم آماده ساختند و همه را در فاصله کوتاهی مجهز به زره و جامه رزم کردند و با فیلان بزرگ جنگی به راه افتادند. برای شنیدن ادامه داستان و ماجرای لشکرکشی منوچهر، هفته آینده موج فرهنگ را دنبال کنید. پیروز و سربلند باشید. خدایا رو نگهدارتون.